سلام عرض می‌کنم خدمت دوستان عزیزم به کانال لایف ترید هاب. خیلی خوش اومدین. من میلاد سرافراز هستم، معامله‌گر بازارهای مالی فارکس CFD. توی این کانال اتفاقات و چالش‌های واقعی ترید، نکات فنی، تحلیل و بررسی مارکت و همچنین لایف تریدهای روزانه هم باهاتون به اشتراک میذارم. پس اگه از این محتوا خوشتون میاد لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که هر موقع من محتوایی تولید می‌کنم بهتون اطلاع داده بشه. امروز می‌خوایم ببینیم که هفته گذشته چجوری بود و چه معاملاتی رو انجام دادیم و یه بررسی کلی بکنیم که ببینیم اصلا چیکار کردیم هفته پیش، چه اشتباهاتی کردیم، مثلا چند تا معامله گرفتیم، چند تاش سود شد، چند تاش ضرر شد، اشتباهاتمون رو بررسی بکنیم، نقاط قوتمون رو بررسی بکنیم و بتونیم که اون نقاط قوت رو بهینه بکنیم و بتونیم ادامهش بدیم که بتونیم خدمتتون عرض شود که این مسیر رشدمون رو پله پله بهبود ببخشیم و بتونیم که رشد بکنیم و به اون ایدئالی که مد نظرمون هست برسیم. با من همراه باشین تا بریم ببینیم که هفته پیش چیکار کردیم، ببینیم سودده بودیم یا ضررده. خب عرضم به خدمتتون که بله روز جمعه که اصلا میبینید بازار اصلا کلا رفت، سقفم سوراخ کرد، سقف چارت سوراخ کرد، رفت بالا. خیلی خدمتتون عرض شود که قدرتمند بود بازار و صعود خیلی شدیدی کرد روز جمعه که من یه معامله خیلی خوب گرفتم. حالا بررسیش میکنیم. خب بریم ببینیم که هیستوریمون چطور هست و اینکه من تایم هفته رو بیارم از روز، فکر میکنم که اگه اشتباه نکنم دوم بود این هفته شروع شد. بله از 2026 تا ششم دیگه. بله معاملاتمون رو میبینید. خدمتتون عرض شود که در مجموع ما 2 4 و 6 و 7 معامله گرفتیم. از این 7 معامله 4 تاش ضرر بود و 3 تاش سود بود. ببینید وقتی شما اولین نکته‌ای که الان هست، وقتی شما مدیریت ریسکتون رو و اون پلنتون رو رعایت میکنید و سودهاتون رو همون 1/2 دیگه کمترین حالت نگه میدارید، با این که ضرراتون بیشتره ولی شما سودده میشید. ببینید الان نگاه بکنید، من سودده هستم توی هفته پیش، با اینکه 7 معامله گرفتم 4 تاش ضرر شد ولی 3 تاش سود، ولی من اینجا سودده هستم. پس خیلی مهمه که شما رعایت بکنید اون پلنتون رو و اون مدیریت ریسکتون رو رعایت بکنید و استاپتون رو به همون مقداری که هست بهش پایبند بمونید و دستکاری نکنید و نخواهید بالا پایینش بکنید که سودها کوچیک بشه. البته الان من 2 تا معامله من خدمتتون عرض شود که یه مقدار بیشتر از حد ضرر من ضرر خورد، به خاطر همینم دقیقاً اینجا من نهایت ضرری که میتونم بکنم $25 توی حسابم مثلا 0.5% هستش، ولی اینجا $10 حضورتون عرض شود که بیشتر من ضرر خوردم. ولی با این حال بازم من هفته برام هفته سوددهی بوده. خب میریم بررسی بکنیم ببینیم که چیکار کردیم. از روز دوشنبه، خب این روز دوشنبه بود که حضورتون عرض شد من هر معامله‌ای رو که دارم بررسی میکنم، هر روزی رو که دارم بررسی میکنم، این بالا لینک معامله همون روز رو هم میذارم که اگر دوست داشتید میتونید ببینید و شما هم بررسی بکنید. ولی این بررسی معاملات هفتگی خیلی مهمه. سعی کنید که روتین روزانه‌تون بذارید باشه که ایرادات خودتون رو بتونید بگیرید. خب ما توی دوشنبه، حضورتون عرض شود که من طبق این
من طبق این ژورنالی هم که نوشتم حضورتون عرض شود که 2 معامله گرفتم کلا. بله من 2 معامله گرفتم که اولین معامله من وقتی اینجا بازار باز شد، من میدونستم که بازار میخواد صعود بکنه. توی حتی ویدیو هم قبل از اینکه اصلا حرکت بخواد بکنه گفتم که به نظر من بازار صعودی هست. بذارید من اینو درستش بکنم که بتونم راحت تکون بدم. بله معامله که ببخشید بازار که باز شد، حضورتون عرض شود که دقیقاً روی این نقطه بود دیگه. بازار که باز شد یه نوسانی کرد، اومد اینجا این پایین و خدمتون عرض شود که من این نقاط رو مشخص کرده بودم. من نسبت به این اوردر بلاکی که اینجا هست احساس کردم که بخواد از این اوردر بلاک شروع بکنه معامله، یعنی بازار شروع بکنه به حرکت به سمت بالا، چون اینجا نقدینگی های این زیر رو برداشته بود. خدمتون عرض شود که وارد معامله شدم و خب خیلی سریع چون میخواست نقدینگی این کف رو برداره بعد حرکت بکنه، خیلی سریع اومد استاپ من رو زد و من دیگه بعدش منتظر موندم که حضورتون عرض شود که این نقدینگی رو بزنه. وقتی که زد دیگه اینجا تونستم که وارد معامله بشم و تونستم که تارگت نزدیک TP3 رو بگیرم. البته اینم خدمتتون عرض بکنم که من تو این حساب پراپ هم تو این دورانی که داشتم معامله میکردم 2 معامله زیر 1 دقیقه داشتم که سوده شد، که اصلا هست ویدیوهاش هم هستش که اتفاقا نوشتم که معاملات زیر 1 دقیقه. متاسفانه اصلا متوجه این نبودم که معاملات زیر 1 دقیقه رو سودش رو حساب نمیکنه و الان حدود اگر اشتباه نکنم 2% تا 2.5% از سودی که من کردم رو حساب پراپ، اون شرکت پراپ حساب نمیکنه و الان این مبلغی که اینجا هست که من الان $4,944 اینجا هستش، یه $112 فکر میکنم $112 بود که حساب نکرده، یه $112 هم بهش اضافه بکنید که یعنی پایین تر، یعنی 4,830 خورده ایه الان حساب من در واقع، چون این سودش رو حساب نکرده و من یه ضعف دیگه، واقعا یک ضعف، چون معاملاتی که من انجام میدم یه موقع روی کندل 1 دقیقه اصلا کلا کار جمع میشه و واقعا نمیدونم، برای همین مجبورم که تارگتم رو مثلا بالاتر بیارم که این 1 دقیقه پر بشه. حالا در مجموع یک ضعفیه که این شرکت داره که متاسفانه به ضرر من تموم شده دیگه. این روز دوشنبه اون بود که طبق پلن عمل کردیم و تشخیص روند خیلی درست بود و خیلی قشنگ کارمون رو انجام دادیم و میگم تیپی نزدیک 3 رو گرفتیم دیگه. ورودمون اینجا بوده و خروجش اینجا بوده. روز سه شنبه متاسفانه من اینترنت نداشتم و اینترنتم قطع شد. از اواسط روز دیگه اینترنت قطع شد و من دیگه اینترنت نداشتم و نتونستم هیچ معامله‌ای بگیرم، ولی روز خوبی بود و میشد که ما طبق پلنمون که عمل بکنیم. یعنی اگر که بازار که باز شد دقیقاً اینجا این نقطه که ما مشخص کردیم رو شکست، یعنی من اینجا اگر وارد میشدم استاپم رو مثلا اینجا میذاشتم، بله به راحتی میتونستم که تارگت هم رو بگیرم، چون با یک کندل قشنگ تا تیپی 2.5 هم اومد. حالا در مجموع اینترنت نبود و ما از این بازار جا موندیم. برای روز چهارشنبه خدمتون عرض شود که خیلی روز خوبی بود و بدون حاشیه و قیمت با یک بازار با یک حالت رنج باز شد، یک کانال نیمه صعودی باز شد و داشت رنج میزد. خب روز قبلش یه نزولی کرده بود و احتمال این بودش که بخواد دوباره به این سقف برسه. حالا در مجموع من نقاطش رو مشخص کردم و طبق پلنمون ما با شکست این سقف
وارد بازار شدیم تا بازار باز شد و تونستیم که تیپی دومون رو بگیریم و خیلی شیک از بازار خارج بشیم و سودمون رو بگیریم. و خب روز دوشنبه و چهارشنبه ما تونستیم که طبق پلن عمل بکنیم و خیلی قشنگ کارمون رو انجام بدیم. خب روز پنجشنبه روز خیلی پرچالشی بود و من اشتباه زیاد داشتم توش و صبوریم خیلی کم بود. خدمتون عرض شود که میتونستم که صبر بکنم و منتظر این بمونم که بازار حرکتاش رو انجام بده، ولی خب بازار وقتی باز شد خب من احتمال نزول رو میدادم دیگه، توی ویدیو هم حالا میذارم ببینید متوجه میشید که من احتمال نزول رو میدادم که خب این روند نزولی بود. اینجا کف قبلی شکسته شده بود و احتمال این بود که نزول بکنه که من این کف و سقف رو مشخص کردم، اینجا نزول کرد و من وارد معامله سل شدم که خیلی سریع اومد استاپ من رو زد در اولین معامله. توی معامله دوم آنند معامله معکوس گرفتم و معامله بای گرفتم که گفتم که جانمونم که یه معامله اشتباه بود، چون وقتی من نظرم روی اینه که نزولی هست باید منتظر این بمونم که ببینم بازار میخواد چیکار بکنه. و یک دونه از اشتباهاتی که من کردم این FVG اینجا بودش که مد نظر نگرفتم. معامله اولی که من وارد شدم زیر این کف گرفتم و قیمت اومد که این FVG رو بگیره و صعود کرد و استاپ من رو زد. من روی این FVG قاعدتاً باید یه معامله سل میگرفتم که اگر این کار رو میکردم معامله دوم من راحت به تیپی 2 و یا 3 میرسید، اصلا دیگه مشکلی نبود، ولی اصلا توجه نکردم. ببینید اون لحظه این که میگن خیلی باید آگاهانه معامله بکنی، خیلی باید با صبر و حوصله تمام نقاط رو مد نظر بگیری. من روز پنجشنبه یه مقدار عجولانه سریع فقط از این که می‌خواستم جا نمونم وارد معامله شدم و اون موقعیت‌های خودم رو موقعیت سوزی کردم دیگه. من کلا در روز 3 تا معامله میتونم بگیرم. هر 3 تا معامله که من روز پنجشنبه گرفتم پشت سر هم و رگباری و اصلا خیلی سریع و بدون فکر بود. حالا اولیش که اوکی مشکلی نبود، دومیش باید فکر میکردم که میتونستم اینجا روی این FVG خیلی قشنگ من میتونستم این معامله سل ترتمیز بگیرم و استاپم رو میذاشتم این بالا و خیلی قشنگ من میتونستم تیپی 2 و 3 حالا تو اون لحظه تصمیم درست رو بگیرم. یه مقدار صبر لازم بود که من این کار رو انجام ندادم. خب ببینید این اتفاقات توی لحظه بازار اجتناب ناپذیره دیگه. اون لحظه مهمه که شما چه فکری میکنی، چه تصمیمی میخوای بگیری. در مجموع معامله سوم هم اینجا که معامله دومم که بای بود دوباره اومد پایین، استاپ هم که این کف بود دوباره زد و من دوباره خیلی عجولانه وارد معامله سوم و معامله آخرم شدم. خیلی راحت فرصت بعدی که میتونستم یه مقدار صبر بکنم ببینم بازار داره چیکار میکنه و حرکتش شروع میکنه، فرصت از خودم گرفتم، چون من بیشتر از 3 تا معامله نمیتونم بزنم، یعنی دیگه طلا هم ببره اصلا بهترین موقعیت هم باشه من وارد نمیشم، چون 3 تا معامله‌مو سوزوندم. برای همین فرصت سوزی شد دیگه و نتونستم که پنجشنبه معامله‌ام رو بگیرم و روز جمعه من رفته بودم بیرون و اینکه ولی خب چون 3 تا معامله زرده داشتم خیلی دوست داشتم که این معاملاتم رو یعنی روز جمعه سعی کنم که هفتم رو با سود حداقل به پایان برسونم و اینکه بیرون بودم و با موبایل آنالیزم رو انجام دادم و تحلیلم رو انجام دادم و معامله‌ام رو با موبایل انجام دادم. حالا میذارم لینکش رو ببینید. و اینکه وسط معامله اینترنت قطع شد، ولی خدا رو شکر من استاپ و تیپیم رو ست کرده بودم و اینکه قیمت خیلی خوشبختانه اومد تا حدود تیپی 3.5 منم بهم داد و خیلی معامله شیرینی بود و طبق پلن میدونستم دیگه. ببینید اینجا این سقف‌های مساوی نقدینگیشو برداشت. من گفتم اگر که این بخواد بریزه اینجا دیگه به من یه نشونه‌هایی میده، چون این سقف هم سقف مهمی بود.
که اینجا قشنگ با یک کندل خیلی قدرتمند بسته شد که دیگه من احساس کردم که میخواد صعود بکنه و همونجا دیگه فرصت رو از دست ندادم و وارد معامله شدم و خیلی قشنگ و پرسرعت اومد سود من رو به هم داد. حضورتون عرض شود و حالا ببینید اصلا اینترنت قطع شده بود، نمیدونستم که اومده پایین رفته بالا چیکار کرده. در مجموع هفته خوبی بود و ما حالا با یه مقدار چالشی که روز پنجشنبه داشتم، اگر این چالش رو نداشتم که کامل هفته سوددهی میشد، ولی در مجموع ضرر جزئی از معاملات هست و اجتناب ناپذیره و ما سعی میکنیم که برآیند کلی رو در نظر بگیریم دیگه. برآیند این هفتهمون سودده بود و امیدوارم که شما هم هفته سوددهی رو پشت سر گذاشته باشین و اینکه دیگه حرفی نمیمونه، فقط اینکه من هیستوری هم یه بار دیگه ببینم بهتون نشون بدم که بله معاملاتمون هم به این صورت به پایان رسید. این هم شماره حسابی هستش که من حساب پراپ هم که روز اول هم نشون دادم، این حساب پراپ من هست با همون شماره و فعلا هنوز تو مسیر پاس کردنش هستیم. خب خیلی ممنون که همراه من بودین. دیدیم که معاملات هفتمون به چه شکل بود. حدود 80% طبق پلن عمل کردیم و تونستیم که اونجوری که مد نظرمون هست معامله بکنیم. حالا ببینیم که هفته پیش رو به چه صورت انجام میشه. خیلی ممنون که همراه من بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا یه ویدیوی دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.